میبینید به این شکل مخلوط کردم. حالا نکته‌ای که مهمه برای جا افتادنش این قلق آخر کاره. دارم درست میکنم برای خاطره بازا، اونایی که با خاطره هاشون خیلی حال میکنن مثل خودمون. عاشق ساندویچ کثیف‌های قدیم بودم، با اون شکلشون، فرمشون، دیزاینشون چقدر دوست داشتنی بود و بهترین هدیه‌ای که میتونستن به ما بدن تو دوران بچگی و مدرسه این بودش که برامون یه ساندویچ بخرن. همیشه انتخاب من یا ساندویچ ماکارونی بود یا همین که ساندویچ دل و جیگر رو خیلی دوست داشتم. البته ساندویچ جیگر مرغ از اون ساندویچ‌های پرخاطره است که همه بچه‌های تهران فکر می‌کنم یه بار خوردن. البته تو همه شهرها بود، الان میاد چرا گفت فقط بچه تهران. بریم سراغ درست کردنش. به همون سبک قدیمی و همون روش قدیمی ساندویچ‌ها بهتون آموزش بدم، بخورید و خاطراتون رو زنده بکنید. بریم سراغ مواد اولیه. همه رو چیدم، ببینید چقدرم منظم. جیگر دارم، جیگرها رو نصف نکردم، فقط مابین جیگرها یه چیزی هست سبز رنگ، یه کیسه سبز رنگ که اگه اون بترکه تمام جیگر رو خراب میکنه. بس حتی اگه جیگر پاک شده هم میگیرید همه رو چک بکنید و مطمئن باشید که اون کیسه سبز رنگ که اسمشو خودتون هم میدونید داخلش نیست. این از این. میایم سراغ ادویه ها، همینجوری مستقیم بیایم جلو. پاپریکا پادر داریم، پودر پاپریکا داریم، آموزش میدم چجوری هم درست میشه بهتون. آویشن داریم، فلفل سیاه داریم، ادویه کاری داریم، اینجا زردچوبه رو دارم، ربو دارم، نمک و فلفل سفید، البته آپشنال اگه دوست داشتید بزنید و همیشه کنار غذام هست. و برای 1 کیلو، اینایی که میگم برای 1 کیلو جیگره، به 5 تا حبه سیر نیاز داریم، 2 تا دونه چوب دارچین، یه دونه فلفل تندیم، فلفلش وحشتناکه، یه نصف آب لیمو برای درست کردن چاشنیش و فلفل دلمه قرمز میخوایم که خودشو داخل این نشون نده. بعضیا چون ربن میخوره قرمز میشه، اصلا بعضیا بدون فلفل دلمه داره نمیخوره. ولی ساندویچی ها هم رنگ رب استفاده میکنن که کسی متوجه نشه. خب 4 تا دونه هم پیاز داریم، پیازامون هم وزن بهتون نمیدم، تو مشت دستمون جا بشه. حالا خیلی ساده کارمو شروع میکنم، وقت شما رو هم نمیگیرم. این از این. جیگرها رو همه رو مستقیم وارد، بذارمش اینجا ببینم، نه اینو میذاریم اینجا. خب این بره جلو، اینم بیاد عقب. این از جیگرامون. حالا چیزایی که داره، دارچین داره، برای اینکه اون بو زهمشو بگیره حتما این دارچین رو 2 تا دونه چوب دارچین رو توش بندازید، خیلی خوش عطر و خوشمزه میشه. از سیرمونم یه دونه به این صورت 4 قاچ میکنیم، بهش میزنیم. میایم سراغ پیاز. یه دونه از پیازا رو برمیداریم، ما فقط به نصفش نیاز داریم. این مایه‌ایه که باید، مهمم نیست ریز خورد، هر جوری درست ریز و درشت خوردش کردید مهم نیست. پیازم اضافه میکنیم، اینا چیزاییه که بو زهمشو میگیره. این از این. و میام سراغ زردچوبه برای 1 کیلو، یه نوک قاشق، حالا یه قاشق چایخوری میشه، زردچوبه اضافه میکنیم. زردچوبه هم کیفیتش خیلی خوبه، به خاطر همون زیاد نمیخوام بزنم بهش. و یه مقدار خیلی کم، ببینید به این اندازه، آب لیمون رو داخلش میچکنیم. خب نمک هم سعی میکنیم به اندازه بزنیم، نه زیاد شور بشه چون سسمون نمک میخوره. این از این. آب جوش رو اضافه میکنم بهش و میره روی گاز، آماده جوشیدن میشه. البته یکی از چیزایی هم که بوی زهمو میگیره، مثلا مرغ، گوش، فلفل سیاه هم هستش، میتونید چند تا دونه فلفل سیاه داخلش بزنید. اگه براتون رنگش هم مهم نبود، چون رنگش رو یه مقداری خراب میکنه، یه مقداری هم میتونید به این شکل از پودرش بزنید. این میره روی گاز و میریم سراغ سسش. این هم از پیازا. پیازا رو خلالی به این شکل نمی کنیم، به صورت طولی میزنیم که راحت از همدیگه جدا شه. این هم چاقوها خودمه، چاقوها یاکوزا تو وبسایت هم هستش، حتما یه دونه این چاقوها تهیه بکنید و از آشپزی لذت کامل رو ببرید. میبینید اصلا فرقی نمیکنه، پیاز بخوای خورد کنی، گوشت، مرغ، ماهی،
تواناییاش خیلی زیاده و سبک و خوش‌دست، قدرت مانورش هم بالا. یه ست دیگه هم دارم آوردم، اونایی که چاقو استیل معمولی میخوام، میگن آقا ما نمیخوایم حرفه‌ای باشه، قیمت خیلی خوبی هم داره، اونم تو وبسایت هستش. میام سراغ فلفل دلممون. فقط فلفل دلمه رو یه تیکش رو براتون میزنم ببینید به چه شکل. فلفل دلمه اگه رستوران دارید یا اگه ساندویچی دارید حتما دقت بکنید تو فلفل دلمه و سیر، چون خیلی از مشتری‌ها خوششون نمیاد. اما شما نیاز دارید که اون طعمتون رو تامینش بکنید. خب میایم چیکار میکنیم؟ به ریزترین اندازه‌ای که میتونیم درش میاریم. ببینید یعنی وقتی که اینا پخته میشه قاطی پیاز اصلا مشخص نمیشه، حتی اگه یکی از این طعم خوشش نیاد متوجه این نمیشه، ولی اون مزه سازی رو که ما میخوایم به راحتی انجام میده. اینم از این، بذارمش کنار. بس اندازش تا جایی که توانایی داشتید. زمان پخت جیگرم روی گاز تقریبا 30 دقیقه است. دوبارم برید کفای روش رو جمع بکنید، یه کفایی داره کفا رو جمع بکنید. این فلفل هم که به قطعات کوچیک در میاریم و داخل سسش میزنیم. اینم از این. میایم سراغ سیرمون. این سیرم داخل سسش مشخص نمیشه، اول وسط 2 تا برش بهش میزنیم. اینم هر مقداری که نازکتر خیلی بهتر، به صورت ورقه‌ای برشش میزنیم و موقعی که داریم سس رو درست میکنیم بهش اضافه میکنیم. کارمون دیگه اینجا تموم شد. میریم پای گاز و مرحله بعد رو بهتون نشون میدم. به این مرحله که رسید میبینید کف کرده. کفا رو کاملا با قاشق به این شکل کفا رو همه رو جمع میکنید و ور میدارینش. این از این. در رابطه با پیازش هم بهتون یه چیزی بگم. اینم پیاز. ببینید پیازم رو گذاشتم نرم بشه و یه مقدار رنگش تغییر کنه و بعد بهش روغن اضافه بکنم. هنوز بهش روغن اضافه نکردم. چرا؟ این کار کمک میکنه که هم پیاز نرمتر داشته باشیم، هم یه مقداری رنگش بهتر بشه و زمانی هم که روغن زدیم روغن کمتری مصرف بکنه. حالا آماده شد، دوباره فیلم میگیرم و باقی فیلم رو بهتون نشون. روغن اضافه کردم ولی یه روغن کم، میبینید کف ظرفم آنچنان روغن نداره. روغن حالا من مرحله به مرحله بهش اضافه میکنم، نمیخوام بعدن آخر کار یه دفعه یه خروار روغن بندازه و کارمو خراب بکنه. این از این. حالا به این مرحله که رسیدیم دیگه سوت پایان رو میزنیم براش. میایم اینجا فلفل دلمه هامون رو بهش اضافه میکنیم. اینا هم باید تفت بخوره و یه مقداری نرم بشه. بعد این مرحله ادویه هاش هم بهش اضافه میکنیم. اما ببخشید دستم اومد داخل. اما باید به مدت تقریبا 3-4 دقیقه اینا فلفل دلمه هام تفت بخوره با پیازا و یه مقداری نرم بشه و بعد رب بهش اضافه میکنیم. ببینید پیاز به این شکل در اومد، پیاز داغ نشده ها. ببینید کاملا نرمه. اگه میخواید بندری حرفه‌ای درست کنید، اگه میخواید دل و جیگر مرغ حرفه‌ای درست کنید، باید توانایی اینو داشته باشید پیازاتون به این شکل نرم در بیاد و رنگش هم یه مقداری تغییر کنه. فقط تنها کاری که باید بکنید اولش بدون روغن بذارید آروم تفت بخوره تا نرم بشه. همین قلقش همینه، چیز دیگه ای هم نداره. پیاز کاراملی رو هم حتما بهتون توی یه وعده آموزش میدم. این اینجا همه چی رو اضافه کردم، فلفل و سیر و فلفل دلمه رو، اینا هم کاملا داخلش نرم شده. میریم سراغ ادویه ها. فلفل سیاه به اندازه نصف قاشق چایخوری برای 1 کیلو، ادویه کاری نصف قاشق چایخوری. خب اینم از این. و آویشن نصف قاشق چایخوری. این ادویه هاش باید باشه، چیزی رو کم و کسر نذارید. پاپریکام آپشناله ولی بریزید، پاپریکا زیر و روش میکنه. نصف قاشق چایخوری هم پاپریکا. و تو همین مرحله یه کوچولو ادویه ها رو پخش میکنیم. تو همین مرحله ربم اضافه میکنیم. حالا بازی تازه از اینجا شروع میشه. بعد اینکه رب رو اضافه کردیم شعله رو ملایم میکنیم. 2 تا قاشق پر هم باید برای 1 کیلو رب بندازید. حالا من یه کوچولو هم دیگه. شعله رو ملایمش میکنید و به مدت 5-6 دقیقه تفتش میدید تا کاملا یه دست بشه. و مرغا رو هم اگه میشه لطفا نشون بدید. اینا رو هم جیگرها رو هم اینم از جیگرها 2 بار کفش رو گرفتم
و بعد این میبرم آبکشش میکنم، آبشو جدا میکنم، میارم به غذامون اضافه کنم. جیگره رو در آوردم، کاملا روشو تمیز کردم. میتونید یه آبم بگیرید روش. اگه رستوران دارید همینجوری درسته میذارید تو سس، یه چند دقیقه میمونه، مراحل پختشو بهتون میگم، میمونه تو سس و زمانی که خواستید بیارید میریزید رو هات پلیت، با کارتک خوردش میکنید، به مشتری میدید موقع داغ کردنش از توی یخچال در آوردید. اما ما میخوایم خونگی درست کنیم، میایم به تیکه های کوچیک‌تر درش میاریم به این اندازه. خب میبینید اینا به این شکل در میاد، چون یه کارمون رو راحت میکنه. من میخوام خونگی همین الان سروش بکنم، به خاطر همین اینجوری میکنم. ولی اگه یادتون باشه قدیما تو ساندویچی ها جیگر رو درشت میذاشتن و برای مشتری خوردش میکردن. دیگه میره پای گاز، باقی کارو بهتون نشون میدم. رسیدیم مرحله آخر. من جیگرها رو آوردم با سسمون، میبینید به این شکل مخلوط کردم. حالا نکته‌ای که مهمه برای جا افتادنش این قلق آخر کاره که بهتون میگم. فقط تنها کاری که میکنیم تو مرحله آخر، میبینید روغنم نداره آنچنانی ها. من بعضی جاها رفتم خوردم اصلا روغنش وحشتناک بوده، فرار کردم. یه کوچولو آب، ببینید یه کوچیک به اندازه 3-4 تا قاشق، روش نریزید که خراب بشه. این آبو بهش اضافه میکنیم، میبینید. بعد دیگه در ظرفو میذاریم تا بخار بکنه. این بخار باعث میشه که طعم و مزه سس داخل اینا نفوذ بکنه. لیمو هم یه کوچیک روش میچکونیم، اینم از لیمو. That's it. کارمون تمومه. 10 دقیقه دیگه رو شعله کم میمونه و سروش میکنم و بهتون نشون میدم. عجب دل و جیگری شد به جون خودم. یعنی مزهش همون مزه های قدیم. البته مزه قدیم، آدمای قدیم دیگه نیستن. خیلی از غذاها با اون آدما میچسبیدش. هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. یه صخر بودش بهش میگفتن اسحاق قاسمی، تو تهران خیلی‌ها میشناختن. عاشق ساندویچ‌های جلوی در اونجا بودیم، بعد اسحاق می‌خوردیم، خیلی میچسبید. آقا دم همتون گرم. هر جای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. بدونید جواد جوادی اینجا از دل ملبورن دوستتون داره. خدایا رو نگهدار.